من پا بر جام سه دماوندم، هر جا صد تا قصه برازنده، دارم هماهنگم آن خیابون و مردم، تو هم اینو درک کن. اگه جا من بودیم خیابون خاص میدیدین، اگه جا من بودیم من چه حالم زودی خوب میشه وقتی پا بر جام. کوچیک هر کی با حرفاش سعی کنه منو خار کنه. آلبوم اول اومد تهران هار شده، چون میخواد بدونه چی میگم ازش. کنجکاو به فاصله خیابون با یه خودکاره. دلیلش هم اینه که همیشه واقع بینم، چیزایی رو که تعریف میکنم آره دیدم. هیچکس هرچی قلم خواب بهش بده تا که دنیا اونو به یاد بسپاره. من پا بر جام مثل ایرانم، اگه زمینم خوردم ایستادم، چون که این کارم. من حواسم جمعه، عزمم جزمه، حرفم مرده. من حواسم هست که دشمن چی میگه، تلفاتم از بجا. به ما نمیخورن دشمنا، اما خیلی فرصتا از اون اول نبودم. من هر روز زحمت کشیدم اینطوری شدم. حسودم و کسایی که میگن هیچ کس ولوله، ساده بیفایده است، بده بره. اگه بخوابم و خودکام روی میز باشه، چند تا آلبوم قبل بیداریم داده. من از هیچ چی شدم هیچ کس هیچ وقت کاری نمیکنم که بخوام کله پا بشم. ما تو خیابونی ماش خال سر به ما بزن. من پا بر جام چون که گرگ نمام، مشکل جامعه و قطب من قطب نمام. باور نمی‌کنی چرا؟ خب برات چند تا آهنگ رو کنم که موهای تن سیخ شن، که از زیر بگیری و بفهمی هیچ کس بیشتر از هر کس دیگه پیرم. پاره کرده دلت پر بیا پیشم، تو هم درگیری با خیابونای این شهر. بعد از مرگم خوشحالم چون صدام هست، میمونه تا جوونای بعد محو صدام شن. من استعدادم اینه که زنده گزارش تهیه میکنم از سطح شهر. پس صد پدر مادری میگن که این لامصب چقدر زیادی راست میگه و در سطح شهر. قصدم که از خیابون بگم تو که چشات بسته است.